در سالهای اخیر دختران زیادی در ولایت هرات علاقمند ورزش والیبال شدند. دختران ورزشکار میگویند به اساس تشویق خانواده‌های خود به ورزش روی آوردند. گرچه حضور دخترها قابل قبول کم هست باز هم، اما خب نسبت به گذشته بیشتر هست. می‌بینیم در تمامی رشته‌ها دخترایی هستن که میان تمرین میکنن، عضو تیم منتخبن، عضو تیم ملی ان. ورزش دختران تا چند سال قبل در این ولایت با مشکلات مختلفی همراه بود. برخی از خانواده‌ها به خاطر مشکلات اجتماعی به حضور دخترانشان به میادین ورزشی مخالفت می‌کردند. اما حالا از خانواده‌ها به عنوان یک از اصلی ترین انگیزهای دختران به ورزش نام برده می‌شود. در حال حاضر 6 تیم والیبال دختران در ولایت هرات فعال شده است. مسئولان در آمریت ورزشی این ولایت میگویند تلاش‌ها به خاطر افزایش تیم‌های والیبال دختران در آینده نزدیک روی دست است. ما 2 دوره مسابقات داشتیم که این دوره دومه و در این دوره 5 تیم از ولایت هرات اشتراک کردند که ما با تغییراتی که در رهبری فدراسیون والیبال آمده خوشبین به هستیم که ان شاءالله در سال آینده حداقل بتونیم بالاتر از 10 تیم والیبال در بخش بانوان فعال داشته باشیم. بیشتر دختران ورزشکار در بخش‌های مختلف ورزشی در این ولایت را شاگردان معارف تشکیل می‌دهند، اما مسئولان در آمریت ورزشی می‌گویند در نظر دارند تا این روند را در ولایت هرات همگانی سازند. شاپور صابر، رادیو آزادی، هرات.